رفقا بعضی از گناه ها هست زود میبخشن، یه گناهایی رو اصلا نمیگیرن که بعد بخوان ببخشن، یه گناهایی رو هم بگیرن بعدش راحت میبخشن، یه گناهایی رو بدجور سخت میگیرن. لااقل از اون گناه ها یه غلط کردم اساسی بگیر، گناه های عرصه ذهن. گفتم بد جور میبخشن، بعضی از گناه های عرصه ذهن رو اصلا نمیبخشن. در روایت داره خدا همه گناه ها رو میبخشه مگر یه گناهی که تو ذهن صورت میگیره. اون چیه؟ زنا، سرقت، قتل. نه، اینا رو میبخشه. گناهی که نمیبخشه خدا گناه سوء ظن به خداست. فکرشو نمیتونه کنترل بکنه، هی به ذهنش خطور میکنه نه خدا نمیبخشه، ای به جهنم نمیبخشمت. همین گناه کوچولوه ها. میگه ذهن تو که میتونستی جمع کنی، دلو نمیشه جمع کرد. عمل گذشت هر چی بود، ذهن تو که میتونی. خدایا هر لحظه من به تو سوء ظن پیدا کردم خیلی ناراحت شدم. من غلط کردم، منو ببخش. به حضرت داوود علی نبینا و آله و علیه السلام خداوند متعال فرمود یا داوود هم درجه تو در بهشت دختر فلانیه. گفت من برم ببینم کیه که با پیغمبرش هم سطحه. اومد سوال کرد، از کاراش پرسید، این هم کاراشو گفت. چجوری زندگی میکنی شما؟ چجوری عبادت میکنی؟ اینا که همش معمولیه. هی ازش پرسید، بعد گفت این کارا رو با چه حسی انجام میدی؟ تو ذهنت نسبت به خدا چی داری؟ نیتت چیه؟ جواب دختره رو ببینید. ما کنت فی حالت فنقلنی الله منها الا کنت بالحالت التي. میفرماد خدا هر وضعی من داشتم تغییر داده، یه ذره سوء ظن به خدا پیدا نکردم. گفتم حتما برام بهتر. داوود نبی برگشت فرمود این حسن ظن به خدا این تو رو در هم درجه پیغمبران میکنه. این درست. به ذهنم بد راه ندادم به خدا. ساده خودمونیش خدا پدرم هم در آورد باش بد نشد ذهنم. گفتم حتما برام بهتر. فقال حسن ظنک بالله جل و عز. این حسن ظنت به خداوند متعال اینه که تو رو هم درجه پیغمبر زمانت کرده. بعد به ذهنش کسی راه نده ها. بعضی از گناه‌های عرصی ذهن رو اصلا نمیبخشه. در روایت داره خدا همه گناه ها رو میبخشه مگر یه گناهی که تو ذهن صورت میگیره. بعد به ذهنش کسی راه نده ها.